رادیوی ایران عهد پهلوی اول به روحانیون جسارت شود. اما در عراق زمان آیت الله سید ابوالحسن اصفهانی، میرزای نائینی و دیگر علما ترانه‌ای از رادیو پخش میشد که تماماً توهین به روحانیت شیعه بود، ولی چندان دوام نیافت، چرا که مرحوم اصفهانی که از مراجع با کفایت و درایت بود توانست آن وضعیت را تغییر دهد و یاسین الهاشمی نتوانست اهداف شوم خود را تحقق بخشد. در ایران نیز بزرگانی چون مرحوم حاج شیخ عبدالکریم حائری و حاج آقا حسین قمی به حمایت اسلام و دستگاه حضرت سیدالشهدا علیه السلام در برابر پهلوی ایستادند. ستیزندگان با شعائر مقدس حسینی پنداشته و میپندارند که توان مبارزه با این دستگاه الهی را دارند، اما اگر سر از گور برآورند خواهند دید که تلاششان بیهوده بوده و تنها بر کیفرشان افزوده است، چرا که علی رغم محدودیت هایی که ایجاد کردند اما شعائر مقدس حسینی جهان را فرا گرفته است. حضرت آیت الله العظمی شیرازی مد ظله العالی در تبیین روایت دوم فرمودند: در بخشی از این روایت آمده است که هر کس یک روز یا چند روز در راه امام حسین علیه السلام زندانی شود پاداشی بس بزرگ دارد و هرچه مدت زندانی بودن فرد و شکنجه هایی که می شود بیشتر باشد به همان نسبت پاداشش بیشتر است. ایشان افزودند در زمان امام صادق علیه السلام شخصی به نام ضحاک ادعای امیرالمؤمنین بودن را داشت. چند صباحی در کوفه حکومت کرد و به دست مروان کشته شد. او نیز با شعائر حسینی مبارزه و از برگزاری آن جلوگیری می کرد. بنی امیه عاشورا را به وجود آوردند تا افرادی همچون ضحاک را بر مردم و دین آنان حاکم کنند و خط اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام را از میان بردارند. مسلم این که دشمنان در ظلم به اهل بیت علیهم السلام در واقعه عاشورا به فرموده معصوم چنان از حد گذراندند که اگر ظلم به آنان به سفارش رسول خدا می بود بیش از این نمی توانستند کاری کنند. گفتنی است که این نوع مبارزه بر ضد این خاندان به ویژه امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیهم السلام در تمام روزگار حاکمیت بنی امیه و بنی عباس جریان داشت، تا جایی که نام علی و دیگر معصومان در میان اصحاب ائمه مخصوصا در زمان امام هادی و امام جواد علیهم السلام کمتر دیده می شود. حضرت صادق علیه السلام یه چیزی به ابو بصیر گفتن، سعی کنیم یه خورده بیشتر همت کنیم، یه خورده بیشتر زحمت بکشیم. من باز مختصر عرض میکنم و رد میشم. فرمودن اما تحب، دقت کنید، اما تحب ان تكون في من یسعد فاطمه. نمیخوای تو قائمه قرار بگیره اسمت، قائمه کسانی که اینها سبب سعادت فاطمه زهرا سلام الله علیها شدن. حضرت میخوان بفرمان این قیام شما مؤمنین و مؤمنات به شعائر مقدسه حسینیه فاطمه زهرا را با سعادت میکنه نسبت به خودت. هر کی میبینه منو، هر کی صدای منو میشنوه امروز، روز دیگر، من زنده یا بعد از وفات، هر کی میشنوه این را سعی کنید یه خورده بیشتر حضرت زهرا را سعادتمند کنید. چقدر پول دادید برای عزاداری، برای شعائر حسینی؟ یه خورده بیشتر بدید.
حبس شدید، اذیتتون کردن. ماها دعا میکنیم که نجات بیان، اما اونی که حبس شد، اونی که اذیت شد، بدونید مقامتون بالاتر میره. اگه طول کشید بیشتر خوشحال باشید. آدم نه ضد باشه نه بی تفاوت باشه. بی تفاوت خذلانه. یک کسی از همین اعدا وقتی که حرق خیام شد، یه دختر بچه رو دید که لباسش سوخته، اومد نزدیک که میخواست خاموش کنه لباسش. دختر بچه بهش گفت تو لنا ام علینا. هول کرد که حالا میخواد بزنه یا میخواد کاری کنه. اون به دختر بچه گفت لا لکم ولا علیکم، من بی تفاوتم. من هر جا بودم تو روضه شنیدم گفتم خدا لعنتش کنه، خدا همینم لعنت کنه. اونی که ضد بود بدتره، نه اینکه این خوبه، اینم بده. نکنه ماها بی تفاوت باشیم. معظم الله به تحمل سختی ها در راه اقامه شعائر حسینی سفارش کرده فرمودند کفار و مشرکان رسول خدا صلی الله علیه و آله را سخت می آزردند و به صورت مبارک ایشان آب دهان می انداختند، اما آن حضرت صبر می کردند. ما و شما نیز در این راه باید با الگوگیری از رسول خدا صلی الله علیه و آله صبور باشیم و سختی ها را بر خود هموار کنیم، چه این که خدای متعال به الگوگیری از ایشان فرمان داده آنجا که می فرماید برای شما در رسول خدا سرمشقی است نیکو. پس با اندک ناملایماتی نباید از فعالیت در این راه عقب بنشینیم. تأکید من به همگان به ویژه جوانان است که اگر خود توان مالی ندارند برای حضرت سید الشهدا علیه السلام آبرو گرو بگذارند و به هر نحوی مجالس آن حضرت برپا و شعائر حسینی را زنده نگه دارند. مرجع عالی قدر در ادامه دردمندانه فرمودند عزای توریج که به نقل مرحوم علامه بحرالعلوم امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف در آن شرکت داشتند، تعمداً از دید شبکه‌های ماهواره‌ای پنهان می‌ماند، اما یک منازعه چند نفره یا یک مسابقه ورزشی را با آب و تاب منتشر می‌کنند. مسلم این که هر کس یا جریان و دستگاهی نسبت به شعائر مقدس حسینی دشمنی و حتی بی تفاوتی ورزد، خود منزوی و فراموش می شود و شعائر حسینی دیگر بار شدیدتر و گسترده تر سر بر می آورد. حضرت آیت الله العظمی حاج سید صادق حسینی شیرازی مد ظله العالی در پایان سخنان خود فرمودند حال که رسانه‌های دیداری، شنیداری و نوشتاری دشمن آنچه در توان دارد با هدف نشر فرهنگ اموی بر ضد شعائر مقدس حسینی و به منظور کمرنگ کردن آن به کار می‌بندد و از حمایت‌های همفکران کجندیش خود برخوردارند، چرا شما برای رساندن فریاد حقیقتخواه و ظلم ستیز حضرت سید الشهدا علیه السلام و دستاوردهای عاشورا از این امکانات استفاده نکنید؟ ما نیز باید از دانش جدید که اکنون به راحتی در دسترس است بهترین استفاده را کنیم و فرهنگ عاشورا را به زبانهای گوناگون به جهانیان برسانیم. فراموش نشود که رسانه نیمی از قضیه بوده و حمایت نیمه تکمیل کننده، بلکه بخش مهمتر از آن است. بنابراین توسعه جریان شعائر مقدس حسینی حمایت همه جانبه همگان به ویژه جوانان را می طلبد و البته حمایت ها هرچه بیشتر و گسترده تر باشد رشد شعائر حسینی فزاینده تر بوده و در جای جای این گیتی گسترش خواهد یافت و این امر با جدیت شما تحقق خواهد یافت. پس در این زمینه بکوشید تا حضرت زهرا سلام الله علیها
و دیگر معصومان را خوشحال کنید که سعادت دنیا و آخرت شما در گرو این امر است و هرچه خدمت بیشتر باشد پاداش سنگین تر است. معظم الله در پایان از درگاه الهی توفیق همگان را برای تشریک مساعی در نشر شعائر مقدس حسینی در سراسر جهان خواستار شدند. از بیانات آیت الله العظمی حاج آقا صادق شیرازی استفاده کامل بردیم. دو نکته بسیار مهمی که آقا اشاره کردن، یکیش همین بود که قصه امام حسین سلام الله علیه یک قصه آسمانی هست، یک قصه است که مرتبط به آفریننده این جهان و خدای متعال خواسته که این قصه امام حسین و قصه عاشورا جاودان باشه. مطلب دوم این بود که اعلام و پشتوانه اعلام، این اعلام بسیار بسیار مؤثره. کسی که اعلام نداره، یعنی براش تبلیغ نمیشه، به قول معروف عرب ها این زنده به گور میشه. اعلام بسیار مهمه. لذا میبینیم همینطور که حضرت آیت الله العظمی حاج آقا صادق فرمودن، از لحاظ شبکه‌های جهانی تمام سانسور میشه، نکنه قصه امام حسین جهانی بشه، و تا سعی میکنن اسمی و نامی از امام حسین، روز عاشورای امام حسین با این عظمتی که توی جهان و مصیبت هایی که برایش مردم اینقدر عزاداری میکنن، اصلا اسمی نمیبرن، این چه سانسوریه؟ اینا میترسن. و آقای شیرازی آیت الله العظمی حاج آقا صادق مخصوصا این نکته رو تأکید کردن که اعلام باید بیشتر بشه، باید به کل جهان ما برسانیم و حمایت بشه این اعلام. هر سال که ما این مراسم شام غریبانی که مرجع عالی قدر حضرت آیت الله العظمی حاج آقا صادق شیرازی برقرار میکنن، بیشتر به عظمت آقا ابی عبدالله الحسین پی میبریم، خصوصا این روایتی که امشب خوندن و اون مصیبت عظمایی که این شهادت داشت که کون رو به هم میریزه، واقعا برای ما درس جدیدی بود. صبح در خدمت این مرجع بزرگوار تقلید قرار گرفتیم و این اهتمامی که این شخصیت عظیم الشأن نسبت به تعظیم شعائر، خصوص این پیاده روی ایشون به هیئت اعضا و پابرهنه، من در این برهه از زمانی که کثیری از معاندین و بعضی از فریب خوردگانی که متاسفانه بعدشون در لباس روحانیت هستند که در صدد تضعیف شعائر حسینیه هستند و ایجاد شک و شبهه و تردید در بدیهی ترین از مسائل شعائر، این شخصیت عظیم الشأن دنیای تشیع الحمدلله و المنه مقاوم، استوار و در کمال اخلاص